در حیات ایجادی شما چی تغییرات در پیش است و چی تحولاتی رو ما باید انتظار باشیم؟ همون 75 سالگی برنامه کردیم، برنامه نو کردیم در خوجند، در دوشنبه، در پنجکین، در عینی. بسیار برنامه خوب شد. هم مخلص های عزیز بسیار پذیرایی ناز کردن. کیف گذراندیم، مسکو گذراندیم، در امریکا گذراندیم. خدا بشکر من باز 76 سالگی برنامه کردیم، 77 سالگی برنامه کردیم. خدا خود دوشنبه میبریم. حالی نیت ما 20 سال باز همین دیر انتظار روزهای ما انتظار بدیم. خدا بشکر دروازه گشاده شد، راه ها گشاده شد و خدا خود نیت ما که این برنامه های ازبکستان، باز همین قرقیزستان، باز همون ترکمنستان، سفرهای از سری نو، همون رشته‌های کنده شده از در بندیم. شما اساساً به سبک شش مقام آوازخوانی میکنید و همزمان با سرودهای به اصطلاح مدرن یا زمانوی نیز آهنگ میبندید. فعلا با کدام سبک برای شما اساسی حساب میشود؟ ما از جوانی از همین نورسی شش مقام قطعی کلام شدیم قریب کی. اگر وادی زرفشان از مسچا رباعیت ها سرم میشد عینی به رباعیت، پنجکی می آمده نیم رباعی نیم مقام، سمرقند مقام، بخارا شش مقام. همین شش مقام همین خودی همین غیژدوان اسکندر جان سه بزرگ داده است. عبدالخالق غیژدوانی استاد بهاودین بلاگردان، دویمش شش مقام داده است. این صدرالدین عینیه. دیدید یک غیژدوان چقدر. فکر میکنید سرمایه گذاری عرصه فرهنگ از بودجه تاجیکستان برای رشد آن کفایت میکند یا نه؟ وقتی شوروی اگر شما خلق نبیاد ما پلن پر میکنیم، پلن دولت ها 30 سال فیلرمون ما فقط پلن پر کردیم، میلیون دولت به پول آوردیم. یکی ما هم معاش میفتیم، یکی میرسیم هم معاش. حاضر ما همین انسامبل ما یک قدرت نداریم که گرفته سمرقند بریم یا 30 نفر که ایجادات کنه نمیتوانیم فرغانه بریم، حتی نمیتونیم دوشنبه بیاریم. کدام بودجه میرسه؟ این معاش هایی که حاضر هنرمندا ما خنده آور است. شما تا جای اطلاع دارم 4 پسر دارید. خدا بشکر. یکی از اونها آوازخوان است. جانبیک. شما سروده های او رو چگونه ارزیابی میکنید و آیا باز پسر دیگری شما هم با صنعت یک مایل است یا نه؟ وقتی که من فرزندا با کلان شدن همه شای مثلا وقتی موسیقی مانده بودم خسرو بیک ما فوتبال به نزیبه شد، فردوس بیک ما رسامی به وی کرد، پرویز بیک ما صاحب حاضر پرویز بیک ما همراه کار میکنیم، گنرال دیرکتور جی ای 3 معلومات عالی دارن، هم اقتصاد هم یوریست، صنعت تمام کرد. دو توربه حیران میشید. این من باور میکنید 35 سالگیش صنعت درآمد تمام کرد. چی بعد اگه صنعت کار میکند همه شو آواز است، همه شو کم نواخته میتونن. و وقتی که همین خواستن همین چیز من گفتم که من در همین ردیفی صنعتکاران منم یک صنعتکار عادی هستم، همراه همینا کار میکنیم. یکی از من زور شد صنعتکار شدم، چون راه صنعت دشوار است. آدما فکر میکنند که آسان است، شب روز کار کردن در کار، ایجاد کردن در کار. بعد همین جانبی اول دایره همین سردای شش مقام وای کردم. یک روز فقط همین استراده وای شد که معمول شد، همین رفت استراده. بعد یک روز گفت که من همین استراده میرم. من اول سال دقت شدم کمتر. یکی با فکر کردم گفت که من سردای شماختی خانم، من سردای جوربیک برادر وقتی پچق شده میرم. من باید رای خودم ایامم، من باید که صحنه جانبی شوم. و خوشبختانه اول البته وقت راضی موندم، وقتی که یکم برنامه‌اش دیدم پرسان شدم که فکرش درست. شکری آن که هر سحر من زنده میخیزم ز خواب، با دلی آسوده بالا میشوم از جای خویش. رنگ ها را فرق میسازند چشمانم ز هم، پشت کار زندگانی میروم با پای خویش.